السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جزئیات بیشتری از سفر تبوک را که در خطبه‌های پیشین در حال بیان بود بازگو کنم. چنان که پیشتر ذکر شد، برخی از منافقان از رفتن به غزوه تبوک امتناع ورزیدند و بهانه‌ها و عذرهای گوناگون آوردند. اما پس از بازگشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه نیز از منافقان درباره عدم همراهیشان در این جنگ سخن به میان آمد و قرآن شریف نیز به این موضوع اشاره کرده است. سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنین بود که هرگاه از سفری به مدینه باز می‌گشتند، نخست حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مسجد می‌رفتند و 2 رکعت نماز نافله می‌خواندند. پس هنگامی که از غزوه تبوک بازگشتند، در وقت جاشت وارد مدینه شدند و نخست در مسجد 2 رکعت نماز نافله ادا فرمودند. همان گونه که پیشتر هم گفتم، هرگاه از ایشان از سفر باز می‌گشتند همین عمل را انجام می‌دادند. پس از خواندن نماز نافله، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در همان مسجد نشستند و مردم برای دیدار و ملاقات ایشان آمدند. همچنین کسانی که به سبب ضعف ایمان و نفاق همراه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به تبوک نرفته بودند، آنها نیز آمدند. به ویژه منافقانی که امیدهایشان بر باد رفته بود، برای گریز از شرمندگی و ندامت بیشتر به سوگند خوردن پرداختند و بهانه‌ها و عذرهای گوناگون آوردند. سیر نگاران نوشته اند که شمار آنان حدود 80 نفر بود، ولی بر اساس برخی روایات تعدادشان از این نیز بیشتر بود. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عذرهای ظاهری آنان را پذیرفتند، از آنان بیعت گرفتند، برایشان دعای مغفرت کردند و باطنشان را به خداوند متعال سپردند. ولی جرم این منافقان نابخشودنی بود. از این رو خداوند متعال به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از طریق وحی فرمود که اینان مردمانی ناپاکند و خداوند هرگز از آنان خوشنود نخواهد شد. چنانکه خداوند متعال در سوره توبه درباره آنان می‌فرماید: یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من اخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون الى عالم الغیب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم اذا انقلبتم الیهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. آنان هنگامی که شما به سویشان بازگردید از شما پوزش خواهند خواست. بگو هیچ عذری نیاورید، ما هرگز به شما اعتماد نخواهیم کرد. خداوند ما را از احوال شما آگاه ساخته است و همانا خداوند و پیامبرش اعمال شما را می‌بیند.
سپس به سوی دانای نهان و آشکار بازگردانده خواهید شد. پس او شما را از آنچه انجام می‌دادید آگاه خواهد ساخت. آنان در برابر شما به خدا سوگند خواهند خورد تا از ایشان روی بگردانید. پس از آنان روی بگردانید، زیرا آنان ناپاکند و جایگاهشان دوزخ است، جزایی در برابر آنچه به دست می آوردند. آنان در برابر شما سوگند خواهند خورد تا شما از آنان خوشنود شوید. ولی اگر شما از آنان خوشنود هم شوید، خداوند هرگز از قوم فاسق خوشنود نخواهد شد. در جنگ تبوک خداوند متعال نسبت به کسانی که از همراهی بازماندند خشم شدید خود را آشکار ساخت، چنان که از آیات فوق روشن است. آنان را فاسق خواند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را از خواندن نماز جنازه بر آنان و دعا بر قبرشان منع فرمود و نیز مقرر شد که آنان در آینده در هیچ فراخوان و جنگی شرکت نکنند، چون که خداوند متعال می‌فرماید: فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله و کرهوا ان یجاهدوا باموالهم و انفسهم فی سبیل الله و قالوا لا تنفروا فی الحر قل نار جهنم اشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ترجمه این آیات چنین است: آنان که باز ماندند از نشستن در پشت سر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شادمان شدند و خوش نداشتند که با اموال و جانهای خود در راه خدا جهاد کنند و گفتند در این گرمای سخت بیرون نروید. بگو آتش دوزخ از نظر سوزندگی سخت‌تر است، کاش می‌فهمیدند. پس باید اندکی بخواندند و بسیار بگریند، جزایی در برابر آنچه می‌کردند. پس اگر خداوند تو را به سوی گروهی از آنان بازگرداند و از تو اجازه خروج خواستند، بگو هرگز با من بیرون نخواهید رفت و هرگز با من در برابر دشمن نخواهید جنگید، زیرا شما نخستین بار به نشستن راضی شدید. پس اکنون نیز با بازماندگان بنشینید و هرگز بر هیچ یک از آنان که مرده است نماز مگذار و بر قبرش برای دعا مایست، زیرا آنان به خدا و پیامبرش کافر شدند و در حالی مردند که فاسق بودند و اموال و فرزندانشان تو را به شگفت نیاورد. خداوند متعال می‌خواهد آنان را به وسیله همانها در این دنیا عذاب دهد و جانشان در حالی بیرون رود که کافر باشند. این آیات نیز از سوره توبه است. بازماندگان از جنگ تبوک 4 دسته بودند. نخست آن سعادتمندانی که به فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای انجام وظیفه واجب در مدینه ماندند، مانند حضرت علی رضی الله عنه، ابن مکتوم و محمد بن مسلمه و دیگران. این دسته نخست است. دسته دوم کسانی بودند که بیمار، ناتوان یا بسیار فقیر بودند و توانایی تهیه مرکب نداشتند. درباره آنان خداوند متعال فرمود که عذرشان واقعی است و آنان را بخشیده است، بلکه چنان که پیشتر بیان شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره آنان فرمودند که آنان در هر جا با ما بودند، یعنی خداوند آنان را در اجر و ثواب ما شریک گردانید. دسته سوم منافقانی بودند که کردارشان به شدت نکوهش شد و قرآن کریم برای همیشه درباره آنان خشم و وعده عذاب را نازل فرمود. دسته چهارم کسانی بودند که تنها از روی تنبلی همراه نشدند و باز ماندند. از میان آنان 3 تن به ویژه یاد شدند:
حضرت کعب بن مالک، حضرت مرارا بن ربی و حضرت هلال بن امیه. درباره این 3 صحابی قرآن کریم این آیه را نازل فرمود: و علی الثلاثه الذین خلفوا حتی اذا ضاقت علیهم الارض بما رحبت و ضاقت علیهم انفسهم و ظنوا ان لا ملجأ من الله الا الیه ثم تاب علیهم لیتوبوا ان الله هو التواب الرحیم. و بر آن 3 تن که بازمانده بودند نیز خداوند با پذیرش توبهشان روی آورد تا آنگاه که زمین با همه فراخیش بر آنان تنگ شد و جانهایشان در تنگی افتاد و دانستند که پناهگاهی از خدا جز به سوی او نیست. پس خداوند بر آنان بازگشت تا توبه کنند. بیگمان خداوند توبه پذیر و مهربان است. الثلاثه الذین خلفوا یعنی آن 3 تن که بازمانده بودند، شرحال آنان چنین است که در روایتی از بخاری حضرت کعب بن مالک خود این واقعه را بیان کرده اند. ایشان می‌فرمایند من از هیچ غزوه‌ای که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انجام دادند باز نماندم جز غزوه تبوک. بله، از غزوه بدر نیز باز ماندم، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر هیچ کس که از آن جنگ باز مانده بود خشم نگرفتند، زیرا ایشان تنها برای بازداشتن کاروان قریش بیرون رفتند. اما نتیجه آن شد که خداوند بدون آن که قصد جنگ داشته باشند آنان را با دشمن روبرو ساخت. من نیز در شب عقبه همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودم، هنگامی که با ایشان پیمان استواری بر پایداری در اسلام بستیم و من دوست ندارم که به جای آن شب توفیق حضور در غزوه بدر را می یافتم. هرچند وی حضرت امیرالمومنین می‌فرمایند که هرچند وی می‌پنداشت که بیعت عقبه از آن بزرگتر است. برای ایشان حضرت کعب بن مالک می‌فرمایند گرچه غزوه بدر در میان مردم شهرت بیشتری دارد و حال من چنین بود که هرگز به اندازه آن زمان نیرومند و توانگر نبودم. اکنون ایشان دارن واقعی بازماندن از غزوه تبوک تعریف میکنن. میگن که در آن هنگام که از غزوه تبوک عقب ماندم از هر زمان دیگه خوشحالتر و نیرومندتر بودم و به خدا سوگند پیش از آن هرگز 2 شتر در اختیار نداشتم، ولی در آن غزوه 2 شتر فراهم کرده بودم و هرگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قصد غزوه‌ای می‌کردند آن را پنهان می‌داشتند. روش جنگی را حضرت کعب در آن تعریف می‌کنند و مقصدی دیگر را اظهار می‌کردند. این روش عمومی جنگ در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. اما در این غزوه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در گرمای سخت بیرون رفتند و در پیش رویشان سفری طولانی، بیابانی خشک و بی آب و علف و دشمنی با جمعیتی بسیار زیاد قرار داشت. ایشان این وضعیت را آشکارا برای همگی بیان فرمودند. در اینجا چیزی را پنهان نکردند، بلکه به روشنی فرمودند که ما در این غزوه داریم روانه میشویم تا آنان برای حمله‌ای که در پیش دارند آمادگی لازم را که حق آن است انجام دهند. همچنین جهت و سمتی را که قصد رفتن به آن داشتند برای همگی بیان فرمودند و مسلمانان همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بسیار زیاد بودند و هیچ کتاب یا نوشته‌ای وجود نداشت که شمار آنان را ثبت و ضبط کند. مقصود حضرت کعب رضی الله عنه از این سخن آن بود که هیچ دفتری وجود نداشت که در آن نوشته شده باشد چه کسی همراه شد و چه کسی نرفت. حضرت کعب می‌فرمودند که هیچ شخصی نبود که بخواهد غایب بماند بعد گمان کند که این غیبتش بر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مخفی بماند، با آنکه هیچ جا اسامی شرکت کنندگان نوشته نشده بود. باز هرگز این تصور در دل نمی آمد که کسی که شرکت نمی کند از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پنهان بماند، با آنکه درباره او از جانب خداوند متعال وحی نازل نمی شد.
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این غزوه را در زمانی انجام دادند که میوه ها رسیده و سایه ها خوشایند بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آماده سفر شدند و مسلمانان نیز با ایشان آماده شدند. حضرت کعب میگوید که من هر صبح بیرون میرفتم تا برای سفر آماده شوم. تصمیمم برای رفتن قطعی بود، اما باز میگشتم بی آن که کاری کرده باشم، یعنی تنبلی میکردم و تدارک سفر انجام نمیدادم. در دل میگفتم میتوانم آماده شوم، فردا انجام میدهم. این اندیشه مرا در تردید و تأخیر نگه داشت تا آنکه زمان حرکت فرا رسید و مردم به شتاب آماده سفر شدند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یک صبح حرکت کردند و مسلمانان نیز با ایشان روانه شدند، در حالی که من هنوز هیچ از تدارک سفر انجام نداده بودم. با خود گفتم 1 یا 2 روز پس از رفتن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آماده می شوم و به ایشان ملحق می شوم. پس از رفتن حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم صبح روز بعد رفتم تا آماده شوم، اما بازگشتم و کاری نکردم. روز بعد نیز همینطور گذشت، رفتم و بازگشتم بی آن که کاری کرده باشم و این حال ادامه یافت تا آن که سپاه با شتاب بسیار از من دور شد. تصمیم گرفتم حرکت کنم و به آنان برسم و کاش چنین میکردم، ولی این نیز برایم مقدر نشد. پس از رفتن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هرگاه در میان مردم بیرون میرفتم و در میانشان میگشتم اندوهگین میشدم، زیرا جز کسانی را نمیدیدم که به نفاق متهم بودند یا از ناتوانانی که خداوند آنان را معذور دانسته بود. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز مرا یاد کردند هنگامی که به غزوه تبوک رسیدند، در حالی که با مردم نشسته بودند فرمودند کعب کجاست؟ مردی از بنی سلمه گفت یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، 2 جامه‌اش و نگاه کردنش به راست و چپ او را باز داشته است، یعنی شاید از تکبر یا فخر نیامده است. حضرت معاذ بن جبل این سخن را شنید و گفت چه سخن بدی گفتی درباره کعب؟ به خدا سوگند یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، ما از او جز نیکی ندیده ایم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این سخن را شنیدند و ساکت ماندند. حضرت کعب بن مالک میگویند هنگامی که خبر بازگشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به من رسید نگران شدم و شروع کردم به اندیشیدن دروغ‌هایی که فردا با آن از خشم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بگریزم. تصمیم گرفتم بهانه‌ای بسازم و با اهل رای خانواده خود در این باره مشورت کردم. اما وقتی گفته شد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد مدینه شده اند، همه اندیشه های دروغین از دلم زدوده شد و دانستم که هرگز نمیتوانم با دروغ از خشم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برهم. پس تصمیم گرفتم فقط راست بگویم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد شدند و چون از سفری باز میگشتند نخست به مسجد میرفتند، 2 رکعت نماز نافله میخواندند، سپس برای دیدار مردم مینشستند. وقتی چون این کردند آنان که عقب مانده بودند نزد ایشان آمدند و عذرها آوردند و سوگندها خوردند و شمارشان بیش از 80 نفر بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عذر ظاهری آنان را پذیرفتند و از آنان بیعت گرفتند و برایشان آمرزش خواستند و باطنشان را به خدا سپردند. سپس من نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدم. چون سلام کردم ایشان لبخند زدند، اما لبخند خشمگینانه ای بود. سپس فرمودند پیش بیا، نزدیکتر بیا. من نزدیک شدم و در برابرشان نشستم. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند چه چیز تو را باز داشت؟ مگر سواری نخریده بودی؟ گفتم آری یا رسول الله. به خدا سوگند اگر نزد هر کس جز شما از مردم دنیا نشسته بودم میپنداشتم که با آوردن عذری از خشم او نجات میافتم. من اهل بیان و سخنورم، اما به خدا سوگند
دریافتم که اگر امروز دروغی بگویم تا شما از من راضی بشید، خداوند به زودی شما را از من خشمگین خواهد کرد. و اگر راست بگویم هرچند شما از من خشمگین می شوید، امید به عفو خدا را دارم. سپس گفتم نه، به خدا سوگند برای من هیچ عذری نبود. به خدا سوگند هرگز به اندازه آن هنگام که از شما باز ماندم چنین توانمند و آسوده حال نبودم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چون این را شنیدند فرمودند او راست گفت، برخیز و برو تا خداوند درباره‌ات حکم بفرماید. فرمودند راست گفتی، ولی اکنون برو تا خداوند درباره تو داوری کند که با تو چه خواهد کرد. بعد از این حضرت کعب می‌فرمایند که من برخاستم و رفتم. برخی از بنی سلمه نیز به دنبال من آمدند و گفتند به خدا سوگند ما نمی‌دانیم که پیش از این گناهی از تو سرزده باشد و تو حتی نتوانستی همانند دیگران بهانه‌ای نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیاوری، در حالی که آنان که باز مانده بودند عذر آوردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برایشان آمرزش خواستند و همین برای بخشش گناهشان بس بود. به خدا سوگند آنان پیوسته مرا سرزنش کردند تا آنکه تصمیم گرفتم بازگردم و سخنم را انکار کنم و بگویم آنچه گفتم نادرست بود و بهانه‌ای برای خودم بسازم نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. سپس از آنان که مرا به بازگشت و عذرخواهی فرا می‌خواندند پرسیدم آیا کسی دیگه نیز مانند من راست گفته است؟ گفتند آری، 2 نفر دیگه نیز همان گفتند که تو گفتی و همان پاسخ را شنیدند که تو شنیدی. گفتم آن 2 نفر چه کسانی اند؟ گفتند مرارا بن ربیع امری و هلال بن امیه واقفی. آنان 2 مرد نیکوکار بودند که در غزوه بدر نیز شرکت کرده بودند و برای من الگو بودند. چون مردم از آن 2 یاد کردند من بازگشتم و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مسلمانان را از سخن گفتن با ما نهی فرمودند. یعنی من دیگر برای آوردن بهانه باز نگشتم بلکه به خانه رفتم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمان دادند که مردم با ما قطع رابطه کنند. پس مردم از ما کناره گرفتند چون که گویی ما را اصلا نمیشناسند، تا آنجا که زمین بر من تنگ آمد و دیگر آن زمینی نبود که میشناختم. ما در این حال 50 شب ماندیم. 2 یارم در خانه ماندند و از اندوه گریه کردند و من که جوانتر و شکیباتر بودم بیرون میرفتم، در نمازها با مسلمانان شرکت میکردم و در بازار میگشتم، ولی هیچ کس با من هیچ سخنی نمیگفت. نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز میرفتم، سلام میکردم، در حالی که ایشان پس از نماز در جای خود نشسته بودند. در دل میگفتم آیا لبانشان برای پاسخ به سلامم حرکت کرد یا نه. با گوشه چشمم می نگریستم و نزدیک ایشان نماز می خواندم و وقتی شروع به خواندن نماز می کردم حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به من نگاه می کردند و چون به ایشان می نگریستم روی بر می گرداندند. این سختی مردم بر من بسیار دشوار شد تا آن که رفتم و از دیوار باغ ابو قتاده بالا رفتم. او پسر عموی من بود و از همه مردم به من نزدیکتر و محبوبتر بود. پنهانی پیشش رفتم، نه از در آشکار. گفتم السلام علیکم یا ابو قتاده. به خدا سوگند پاسخ سلامم را نداد. گفتم ای ابو قتاده، تو را به خدا سوگند میدهم، آیا میدانی که من خدا و پیامبرش را دوست دارم؟ او ساکت ماند. دوباره پرسیدم و به او سوگند دادم. باز ساکت ماند. بار 3 پرسیدم و سوگندش دادم. گفت خدا و پیامبرش بهتر میدانند. چون این را شنیدم اشک از چشمانم سرازیر شد. پشت کردم به او و از دیوار پایین آمدم و رفتم. حضرت کعب میگویند که در این میان که در بازار مدینه میرفتم دیدم مردی از نبطیان شام که برای فروش غله آمده بود میپرسد کعب بن مالک را چه کسی به من نشان میدهد؟ مردم با اشاره او را به سوی من راهنمایی کردند. چون نزد من آمد نامه ای از پادشاه غسان به من داد. در آن نوشته شده بود که اما بعد به من خبر رسیده که همراهت با تو سختی کرده و تو را تنها گذاشته است.
در حالی که خداوند تو را در خانه خاری نیافریده است تا تباه بشی. نزد ما بیا تا تو را گرامی بداریم. چون نامه را خواندم گفتم این نامه آزمونی دیگر است، در حالی که در آزمایشی از پیش هستم. این نامه از سوی پادشاه به عنوان وسوسه‌ای آمده است. سپس نامه را برداشتم و به سوی تنوری رفتم که در آن آتش میسوخت و آن را در آن آتش افکندم. چون از 50 شب 40 شب گذشت، دیدم فرستاده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد من می آید و می گوید پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می فرمایند از همسرت جدا شو. پرسیدم آیا او را طلاق دهم یا چه کنم؟ گفت از او دوری کن و نزدیکش مشو. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به 2 یارم نیز همین پیام را فرستادند. به همسرم گفتم به خانه خانواده‌ات برو و تا زمانی که خداوند در این باره حکم فرماید همانجا بمان. حضرت کعب میگویند همسر هلال بن امیه نیز همین حکم را داشت. پس نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و گفت یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، هلال بن امیه مردی بسیار پیر است و خادمی ندارد. آیا ناخوش می‌دارید اگر من به او خدمت کنم و برایش غذا بپزم و جامه‌هایش را بشویم؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نه، اما مبادا او به تو نزدیک شود تنها همین اندازه خدمت کن. همسر هلال گفت به خدا سوگند او را هیچ انگیزه‌ای به کاری نیست. به خدا سوگند از روزی که این ماجرا برایش پیش اومده تا امروز پیوسته داره گریه میکنه. کعب میگویند که برخی از خویشاوندانم به من گفتند اگر تو نیز از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اجازه بگیری تا همسرت همانند همسر هلال بن امیه به تو خدمت کند چه می شود؟ گفتم به خدا سوگند هرگز در این باره از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اجازه نخواهم خواست و چه میدانم که ایشان در پاسخ چه خواهند فرمود و من مردی جوانم در حالی که او پیر بود. پس از آن 10 شب دیگر نیز در همان حال ماندم تا آنکه شب 50 از زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما را از سخن گفتن بازداشتن گذشت. چون 50مین شب سپری شد و صبح آن روز نماز فجر را گزارده بودم، بر بام یکی از خانه هایم نشسته بودم، در همان حالی که خداوند در قرآن وعظ کرده است، یعنی جانم بر من تنگ شده بود و زمین با همه فراخیش بر من تنگ آمده بود. در این هنگام صدای ندا کننده ای را شنیدم که بر فراز کوه سل فریاد میزد ای کعب بن مالک، تو را بشارت باد. چون این را شنیدم به سجده افتادم و دانستم که رنج و اندوه پایان یافته است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از نماز فجر اعلام فرمودند که خداوند به لطف خویش از خطای ما درگذشت. مردم برای رساندن این مژده شتافتند و به سوی 2 یارم نیز بشارت دهندگان رفتند. مردی سوار بر اسب به سوی من آمد و مردی از قبیله اسلم نیز دوید و بر کوه بالا رفت و صدایش زودتر از اسب سوار به من رسید. یعنی یکی بر اسب آمد و دیگری بر فراز کوه فریاد زد. چون آن مرد که صدایش را شنیده بودم نزد من آمد و بشارت داد، 2 جامه خود را از تن بیرون آوردم و به او پوشاندم، زیرا او مژده رسان بود. به خدا سوگند جز آن 2 جامه چیزی نداشتم. سپس 2 جامه دیگر از کسی عاریت گرفتم و پوشیدم و نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتم. مردم فوج به استقبالم می آمدند و به سبب پذیرش توبه هم مرا تهنیت می گفتند و می گفتند خوشا به حالت که خداوند بر تو رحم کرد و توبه‌ات را پذیرفت. حضرت کعب میگویند سرانجام به مسجد رسیدم و دیدم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشسته اند و مردم گرد ایشانند. حضرت طلحه بن عبیدالله مرا دید، برخاست، به سویم دوید و من دست داد و تبریک گفت. به خدا سوگند از مهاجران جز او هیچ کس برایم بر نخواست و این رفتار طلحه را هرگز فراموش نخواهم کرد. حضرت کعب میگویند چون به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سلام کردم، ایشان فرمودند در حالی که چهرهشان از شادی می‌درخشید، ایشان فرمودند تو را بشارت باد به بهترین روزی که از روز تولدت تا اکنون بر تو گذشته است.
گفتم یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، آیا این بشارت از جانب شماست یا از جانب خدا؟ فرمودند نه، بلکه از جانب خداوند متعال است. هرگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شاد می شدند، صورتشان چنان می درخشید که گویی پاره ای از ماه است و ما از آن روشنی شادی ایشان را در می یافتیم. چون در برابرشان نشستم گفتم یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، در برابر پذیرش توبه‌ام از داراییم میگذرم تا در راه خدا و رسولش صدقه باشد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بخشی از داراییت را برای خود نگه دار که این برایت بسیار بهتر است. گفتم بخشی را که در خیبر دارم نگاه می‌دارم. سپس گفتم یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، خداوند مرا به سبب راستی نجات داده و از توبه‌ام این است که تا زنده ام جز راست نگویم. به خدا سوگند در میان مسلمانان کسی را نمی‌شناسم که خداوند او را به سبب گفتن راستی و صداق و حقیقت چنان بیازماید که مرا آزمود. از آن روز که حقیقت را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفتم تا امروز عمدن هیچ وقت دروغ نگفتم و امید دارم خداوند تا زنده مرا از دروغ نگه دارد. و خداوند متعال این وحی را بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل فرمود که و خداوند متعال بر پیامبر و مهاجران و انصار لطف کرد در حالی که آنان در زمان سختی از او پیروی کردند. پس از آن که نزدیک بود دلهای گروهی از ایشان منحرف گردد، با این همه او توبه آنان را پذیرفت، به راستی که او نسبت به آنان بسیار مهربان و پیوسته رحمت کننده است. حضرت کعب میگویند که به خدا سوگند پس از آن که خداوند مرا به اسلام هدایت کرد، هیچ نعمتی نزد من بزرگتر از این نبود که راست را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفتم. سپاس آن خدایی را که دروغ نگفتم، وگرنه هلاک می شدم، چنان که آنان که دروغ گفتند هلاک شدند. و حضرت کعب میگویند حکم ما 3 تن دیرتر از حکم کسانی صادر شد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عذرشان را پذیرفتند. هنگامی که نزد ایشان سوگند خوردند و ایشان از آنان بیعت گرفتند و برایشان آمرزش خواستند، اما حکم ما را پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به تأخیر انداختند تا خداوند در این باره حکم فرمود و آن همان است که خداوند فرمود و علی الثلاثه الذین خلفوا. و مقصود از خلفو در این آیه بازماندن ما از غزوه نیست، بلکه منظور این است که خداوند متعال در حکم خیش ما را از آنان که نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سوگند خوردند و عذر آوردند و عذرشان پذیرفته شد جدا ساخت، زیرا ما راست گفته بودیم. اکنون چون باید از 3 مرحوم یاد کنم و نماز جنازهشان را بخوانم، لذا ادامه این بیان را که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه به روش خود بیان فرمودند انشاءالله در آینده عنوان خواهم کرد. نخستین ذکر از مرحومان حافظ محمد ابراهیم عابد است که مربی جماعت بودند که در سن 72 سالگی فوت کردند. انا لله و انا الیه راجعون. وی در ناحیه از چکوال متولد شدند. در سال 1967 به دست حضرت خلیفة المسیح سوم رحمه الله تعالی بیعت کردند و به جماعت پیوستند. مرحوم از بدو تولد نابینا بودند. در همان روستا قرآن شریف را حفظ کردند. در سال 1967 وارد جامعه احمدیه شدند و در سال 1977 با مدرک شاهد و نیز قبولی در امتحان عربی فاضل فارغ التحصیل گردیدند. به عنوان مربی جماعت در بخش اصلاح و ارشاد مقامی و سپس به عنوان استاد مدرسه حفظ خدمت کردند. مدتی نیز در روستایی از فیصل آباد بودند. سپس 2 سال در اندونزی به عنوان مبلغ جماعت خدمت کردند. در اصلاح و ارشاد مرکزی خدمت نمودند. سپس در دارالضیافت به عنوان مربی منصوب شدند و در سال 2000 میلادی دبیر مجلس نابینایان شدند.
در کتابخانه خلافت نیز خدمت کردند و زبان بریل را آموختند. یکی از همکلاسی ایشان امدادالرحمن صدیقی که مربی هستند در بنگلادیش، ایشون میگویند در جامعه احمدیه ربوه با هم درس میخواندیم. آقای حافظ بسیار باهوش و تیزفهم بودند. حافظه فوق العاده‌ای داشتند. اگر بخشی از آیه ای را میخواندیم و میپرسیدیم در کجای قرآن شریف این آیه قرار داره، در کمتر از 1 دقیقه میگفتند که در آغاز یا میانه کدام سوره است. هرچه استادان میآموختند به خوبی در خاطرشان میماند. حضرت خلیفه سوم رحمه الله نسبت به ایشان محبت خاصی داشتند و به همین سبب در جامعه احمدیه پذیرفته شدند. با آنکه تحصیلات مدرسه‌ای نداشتند، اما در جامعه احمدیه تحصیلات عالی گرفتند. هرگاه مشکلی پیش می آمد فوراً نزد حضرت خلیفه سوم رحمه الله می رفتند و راهنمایی می گرفتند و ایشان نیز نسبت به آقای حافظ بسیار بسیار مهربان بودند. همچنین آقای حنیف محمود درباره‌شان مطالب بسیاری نوشته‌اند. بعضی از آن را تعریف می‌کنم. ایشان میگویند که روزی پس از 7 سال و نیم که از آفریقا بازگشتم، دستشان را فشردم بی آن که سخنی بگویم. آقای حافظ فوراً مرا شناختند و نامم را بردند و گفتند کی آمدی؟ یعنی پس از 7 سال و نیم تنها از لمس دستم مرا شناختند. ایشان به خود اطمینان داشتند که در قرائت قرآن شریف هیچ خطایی نمی کنند و واقعا هم چنین بود. آقای حنیف می نویسد که در یکی از جلسات سالانه با من دیدار کردند و گفتند که من شما را دیدم. گفتم چگونه دیدی در حالی که بینا نیستی؟ و ایشان جواب داد که با چشم دل دیدم و آن چیزی را چشم دل آن چیزی را می‌بیند که چشم ظاهر نمی‌تواند ببیند. به هر حال ایشان بسیار انسان مخلص و وفادار بودند و به کتاب‌های حضرت پیامبر اکرم حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز آشنایی بسیار عمیقی داشتند. حدود 47 سال در خدمت جماعت بودند، پیوندی عمیق با خلافت داشتند و به فضل خداوند متعال از یکی از موصیان بودند، یعنی عضو نظام وصیت بودند. از بازماندگان ایشان همسر، 2 پسر و 4 دختر هستند. خداوند متعال با ایشان به رحمت و مغفرت رفتار بفرماید و به فرزندانشان صبر و استقامت عطا کند. دومین ذکر از آقای شیخ ابوبکر جارج است که معلم جماعت در لیبریه بودند که در سن 70 سالگی پس از یک بیماری کوتاه درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان مدتی از بیماری ریوی رنج می‌بردند. در سال 1980 در سیرالیون بیعت کردند و به جماعت پیوستند. از نظر دنیوی در رفاه بودند، اما پس از بازنشستگی خداوند متعال در دل ایشان شوقی فوق‌العاده برای خدمت به دین پدید آورد. در سن 60 سالگی قرآن شریف را آموختند. اگرچه پیش از آن قرآن شریف را می‌خواندند، اما نه به آن اندازه، ولی پس از آن به ویژه توجه خاصی مبذول داشتند و با دقت و صحت کامل تلاوت قرآن شریف را آموختند و تصمیم گرفتند که بقیه عمر خود را صرف خدمت به دین کنند. اگرچه رسما زندگی خود را وقف نکرده بودند، اما عملا چنان خدمت کردند که از خیلی از وقف زندگی پیشی گرفتند. در خدمت جماعت و تبلیغ همیشه پیش قدم بودند. یک دوره آموزشی فشرده 1 ساله از سوی جماعت گذراندند و سپس به عنوان معلم منصوب شدند. در سال 2012 در شهر خودشان گانتا به عنوان معلم تعیین شدند. خانه شخصیشان را به عنوان مرکز وقف کردند و در همان محوطه مسجد کوچکی ساختند و به خدمت دین پرداختند. ایشان نخستین مبلغ در ناحیه نامبا کانتی بودند
و تا وفات در همانجا خدمت کردند. زمین شخصیشان را برای مسجد و مرکز تبلیغی جماعت عطا کردند که اکنون مسجد مرکزی و مرکز منطقه‌ای در آن بنا شده است. همچنین در حومه مونرویا زمینی و خانه‌ای کوچک به جماعت دادند. مرحوم همواره با اخلاص و وفاداری در خدمت جماعت بودند. با وجود پیری و ضعف به مناطق دور افتاده ناحیه خود سفر می‌کردند. هرچند راه‌ها دشوار و ناهموار بود، ولی در نتیجه تلاش‌های تبلیغی ایشان چند روستا به آغوش احمدیه در آمدند. ایشان اهل روزه و نماز و تلاوت قرآن شریف بود. در پرداخت اعانه‌ها بسیار منظم، در کمک به نیازمندان بسیار کوشا و در فداکاری مالی بسیار پیشقدم بودند. انسان نیک و بسیار مخلص بودند. به فضل خداوند متعال عضو نظام وصیت بودند و یکی از موصیان بودند. پس از وفات حساب وصیتشان بررسی شد و حدود 400,000 دلار لیبریایی مازاد بر تعهدشان پرداخت کرده بودند. پیوندی عمیق با خلافت داشتند. از بازماندگانشان 2 همسر، 3 پسر و 2 دختر هستند. خداوند با ایشان به مغفرت و رحمت رفتار بفرماید و در نسل‌هایشان پیوند وفاداری به جماعت را پایدار بدارد. سومین ذکر از خانم سمینه بنو است که همسر آقای دکتر فضل محمود بنو که مبلغ در لیبریا هستند که در روزهای اخیر وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان نوه حضرت مولانا عبدالرحیم درد صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. آقای درد مبلغ اینجا در بریتانیا نیز بودند. مرحومه تحصیلات کارشناسی را در ربوه و کارشناسی ارشد عربی را از دانشگاه پنجاب لاهور گرفتند. حدود 35 سال در آفریقا همراه همسر واقف زندگی خود با شجاعت و استقامت در برابر هر چالشی ایستادند و در هر حال ثابت قدم ماندند. در هر مرحله زندگی تقاضاهای وقف را با رضایت و خوشرویی انجام دادند و در زندگی زناشویی محبت و هماهنگی برقرار کردند. یکی از بستگان نزدیکشان که عروس خانواده نیز است نوشته است که او همیشه در پی پیوند دادن روابط خانوادگی بود و با همه با محبت و مهربانی رفتار میکرد. آقای عبدالغنی جهانگیر که مسئول دفتر زبان فرانسوی هستند می نویسند ایشان چون شوهر خانم سمینه از کشور فرانسه بودند و با آقای جهانگیر نسبت داشتند، از این رو میان ایشان نیز ارتباطی وجود داشت و همچنین میان مادرشان و خانم سمینه رابطه‌ای برقرار بود. به هر حال آقای جهانگیر میگویند که یک بار از مرحومه پرسیدم که آیا پس از بازنشستگی آقای دکتر مایل هستید به پاکستان بازگردید یا به موریس، زیرا خانواده شوهرتان از موریس هستند؟ ایشان پاسخ دادند که نه، من آفریقایی شده‌ام، نه پاکستان و نه موریس. من به هیچ جا نمی روم. من آفریقا را دوست دارم و می خواهم برای همیشه در اینجا بمانم. به سبب زندگی در کشورهای فرانسوی زبان مرحومه بر زبان فرانسوی تسلط کامل یافته بود. ایشان میگویند یک بار مادر شوهر مرحومه به من گفت که سمینه محبوب ترین عروس هم است، زیرا همیشه قانع است و هرگز شکایتی نمی کنه. با اینکه آقای دکتر گاه در شرایط بهتری نیز بودند، اما در برخی جاها که خدمت دکتران تازه آغاز می شد در آمدشان بسیار اندک بود و باید با مبلغ بسیار ناچیز زندگی می کردند. با این حال مرحومه با صبر و استقامت فراوان در کنار شوهرشان ایستادند و زندگی را به خوبی گذراندند. شوهرشان نیز با وفاداری کامل به وقف خود پایبان ماندند. در یکی از وقایع مربوط به اخلاص ایشان
آقای جهانگیر نقل میکنه که روزی دخترشان از مدرسه بازگشت. دخترشان که اکنون پزشک است و وقف است و خدمت میکند و در بیمارستان جماعت مشغول خدمت است. نامش خانم انیله است. به هر حال وقتی این خانم از مدرسه بازگشت، کیف مدرسهش پاره شده بود. به جای آن که مرحومه برایش کیف جدیدی بخره، به دخترش میگه که صبر کن، من خودم آن را درست میکنم. سپس با دستان خود آن را دوخت و تعمیر کرد. مرحومه بانویی بودند که بسیار ساده، مقید به نمازهای پنجگانه، خوش برخورد، دلسوز، مهربان، مراقب حال همه، دعاگو، صبور، شاکر، مهمان نواز، بسیار با اخلاق و یاری دهنده نیازمندان. در آغاز مربیانی که به بورکینافاسو می رفتند برای من نوشتن که وقتی ما به آنجا می رفتیم ایشان بسیار به خوبی از ما مراقبت می کردند و چون تنها بودیم همیشه به خوراک و نیازهای ما توجه داشتند. مرحومه به خلافت عشقی در حد دلدادگی داشتند. به فضل خداوند متعال ایشان از موسیان بودند، یعنی عضو نظام وصیت بودند. از بازماندگانشان علاوه بر شوهر یک دختر نیز هستند. یکی از برادرانشان آقای دکتر محمود عاطف در بیمارستان فضل عمر ربوه خدمت می‌کنند و برادر دیگرشان آقای حامد مقصود عاطف مربی جماعت هستند. خداوند متعال با مرحومه به مغفرت و رحمت رفتار بفرماید و درجاتش را بلند کند. همان گونه که پیشتر گفتم، پس از نماز جنازه غیابی برای همه اینها اقامه خواهم کرد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.